سلام رفقای خودم. به کانال پندمولا خوش اومدین. من محسنم و امشب میخوام یه قصه براتون تعریف کنم که هم خندتون بگیره و هم دلتون گرم بشه. بذار همین اول یه سوال ازت بپرسم. اگه یه پادشاه گردن کلفت بیاد ازت بخواد که وزیرش بشی، تو چی کار میکنی؟ حالا فرض کن طرف فقط به یه جمله تو مات و مبهوت مونده باشه. یه جمله ساده. امشب قراره بریم سراغ یه همچین داستانی. داستان لقمان حکیم. همون مرد سفید پوست ساده زیست که عقلش از 100 تا دانشمند بیشتر میارزید. روزگاری توی ایران قدیم پادشاهی بود که دیگه خسته شده بود از وزیرای دروغگو و چاپلوس. هر کی می اومد و یه حرفی میزد که قربان همه چی عالیه، قربان شما خورشیدین، قربان ما خاک زیر پاتونیم. پادشاه که دلش از این تعارفات سیر شده بود، یه شب تو خلوت خودش گفت من یه وزیر میخوام که دلم قرص باشه به حرفاش، نه به خاطر اینکه بله قربانگو باشه، به خاطر اینکه عقل داشته باشه. صبح فرداش تو تالار آینه نشست بین وزرای قدیمی و گفت شما سالها کنار من بودین، بگین بین مردم کسی رو میشناسین که هم عقل داشته باشه هم اهل نون به نرخ روز خوردن نباشه؟ همه ساکت شدن. فقط پیرمردی از گوشه مجلس صداشو آورد بالا. قربان اگه راستشو بخواین، یه مردی هست تو بازار اسمش لقمانه، درده آزاد شده است، ولی عقلش از همه ما بیشتر کار میکنه. پادشاه گفت لقمان؟ اون سفید پوسته که میگن حرفاش مثل داروه؟ پیر گفت همونه، داروه ولی تلخه چون حقیقتو میگه. پادشاه گفت پس فردا بیارینش قصر، میخوام باهاش حرف بزنم. روز بعد لقمان آوردن قصر. نه با لباس زرین اومد، نه ترس به دل داشت. یه عبای خاکی رو دوشش بود و یه جفت صندل پاره تو پاش، اما چشماش برق عقل داشت. پادشاه نگاهش کرد و گفت تو لقمانی؟ اگه منظورتون اون بنده‌ایه که بنده هیچ کس نیست، بله منم. پادشاه از این جواب خوشش اومد، اما لبخندشو قورت داد و گفت من دنبال وزیر میگردم، میخوام تو باشی. لقمان نگاهی انداخت به سقف قصر و بعد گفت من یه سوال دارم قربان. شاه گفت بپرس. اگه یکی بیاد به شما بگه قربان شما همیشه درست میگین، هیچ وقت اشتباه نمیکنین، به نظر شما اون آدم به شما راست گفته یا چاپلوسی کرده؟ پادشاه گفت خب اگه همیشه این حرفو بزنه حتما چاپلوسه. لقمان گفت پس اگه من وزیر شما بشم و گاهی بگم قربان اشتباه میکنین، عقلتون تو هم میره یا گوش میدین؟ پادشاه گفت بستگی داره، اگه بدونم از سر دلسوزی گوش میدم. لقمان آروم گفت پس بدونین من نه وزیر شاه پسندم نه خاموش دربار، من فقط حرف راست میزنم. اگه میخواین من همینم، اگه نه همون بازار خرما بهتره. پادشاه یه لحظه سکوت کرد و اونجا بود که همه وزیرا به هم نگاه کردن. دربار ساکت شد. لقمان فقط یه جمله گفته بود، ولی دربار رو یخزده کرده بود. اون گفته بود من نه وزیر شاه پسندم نه خاموش دربار. اون شب پادشاه تو خلوت خودش به جمله لقمان فکر کرد. صبح فردا خودش شخصا رفت بازار خرما، کنار لقمان نشست. پادشاه گفت حرف دیشبت منو به فکر انداخت. میخوام بدونی من دنبال راست میگردم نه رنگ و لعاب. بیا وزیر من شو، ولی همونی باش که هستی. لقمان گفت پس بدون اولین شرط من اینه که هر شب از قصر بیام بیرون بین مردم باشم. پادشاه با تعجب گفت وزیر باشی بری بین مردم؟ لقمان گفت اگه از مردم دور شم عقل منم دور میشه، مثل چاهی که دیگه به چشمه وصل نیست. پادشاه گفت پس از امشب تو وزیر منی، اما نه مثل بقیه. لقمان خودت باش. از اون روز لقمان شد وزیر، اما نه لباسی نو پوشید نه توی قصر موند. صبحها با مردم بود و شب می اومد قصر. هر هفته یه بار پادشاه باهاش خلوت میکرد. هر وقت پادشاه میخواست تصمیمی بگیره از لقمان میپرسید. یه بار پادشاه میخواست یکی از وزرای قدیمی رو محاکمه کنه. گفت اون به من دروغ گفته، باید تنبیه بشه. لقمان گفت قربان شما که سالها دروغ شنیدین، چرا فقط این یکی آزارتون داد؟ پادشاه گفت چون این بار فهمیدم دروغه. لقمان لبخند زد پس تنبیه این یکی فایده نداره. تنبیه واقعی اینه که دیگه به دروغ عادت نکنین. پادشاه یه روز جشن بزرگی گرفته بود و یه گاو و چاق و چله برای مهمونی آورده بودن. گاو آوردن، همه خوشحال. لقمان اومد نگاه کرد به گاو و لبخند زد. پادشاه گفت چرا میخندی لقمان؟ لقمان گفت
دارم فکر میکنم این گاو اگه میدونست قرار تو این جشن سرش بره تا حالا از ترس مرده بود. پادشاه خندید، اما لقمان ادامه داد: مثل بعضی از ما آدما، تا وقتی نمیدونیم توی قصه‌مون چیه با خیال راحت زندگی میکنیم، اما اگه یه روز بفهمیم برای چی انتخاب شدیم ممکنه از ترس مرده باشیم. پادشاه گفت: یعنی منم باید بترسم؟ لقمان گفت: نه قربان، شما اگه بدونیم پادشاهی یعنی خدمت نه فقط سلطنت، دیگه چیزی برای ترسیدن نمیمونه. خب دوستان عزیزم، دیدین یه جمله ساده از لقمان یه دربار رو لرزون. یه عقل روشن راهو نشون داد. نه شمشیر داشت نه زره، فقط یه زبان راستگو، یه دل صاف. پادشاه وزیر خواست، اما لقمان آموزگارش شد. و اما تو قسمت بعدی کانال پندملا قراره بریم سراغ یه داستان ناب دیگه از لقمان حکیم. داستان اونجایی که یکی از درباریان یه سوال عجیب از لقمان میپرسه: چرا بعضی آدما هر چی دارن بازم ناراضی‌ان؟ و جوابی که لقمان میده باورت نمیشه. اگه دلت میخواد ته دلت آروم بشه و بفهمی راز رضایت چیه، حتما قسمت بعدی رو از دست نده. یادت نره اگه خوشت اومد لایک و سابسکرایب کانال پندملا فراموش نشه. تا قسمت بعد، خدا یار و نگهدارتون.